درود بر شما، خوش اومدید به چنل آژان. نمیدونم تا حالا اسم پیک بوچرینگ یا همون قصابی خوک رو شنیدید یا نه، چون توی این ماه‌های اخیر تو رسانه‌های فارسی هم کم کم دارن میپردازن بهش و این خاطر که یه پدیده خیلی جدیده توی ایران، توی خارج از ایران حدود یک دهه است که راه افتاده، ولی تو ایران هم خیلی دیگه داره جدی میشه، داره زیاد میشه. خود من هفته ای نیست که از این پیام ها تو تلگرام خصوصا نگیرم. حتما شما هم و اطرافیانتون هم از این مدل پیام ها گرفتید که برای ما عجیبه. یعنی میپرسیم از خودمون که بابا مگه میشه طرف یه کسی که اصلا معلومه عکسش فیکه، یا عکس مثلا دختر خوشگلی گذاشته پیام میده سلام چطوری، یا چه میدونم من اشتباهی ببخشید پیام دادم به شما، حالا میشه بیشتر آشنا بشیم. برای ما خنده داره، ولی خب وقتی متوجه میشیم نه قضیه جدیه که یک به آمارها نگاه بکنیم و دو یادمون باشه اینا دنبال همه که نیستن. میدونید اینا دنبال دو گروهن، یک مردان مسنی که هم یه خورده وضعشون خوبه، هم نیاز به روابط انسانی دارن، و اونم نه همشون، بخشی که هوش پایینی دارن. همشون خیلی هاشون هستن خیلی هم باهوشن، خیلی هم حالیشونه، ولی اون بخش کمشون که هوش پایینی دارن ولی پول تو دست و بالشون هست، یک اونا، و دو کسانی که اتفاقا فقیرن و دلشون میخواد یک شبه پولدار بشن و از اون طرف نیاز به روابط با زنان هم دارن، چون متاسفانه تو کشور ما هم فقر جدیه، خصوصا آدمایی که حالا تو جاهای حاشیه‌ای هستن. اینا همیشه بیشترین قربانیان این قضیه هن. برای خود من موقعی باورپذیر شد، چون منم همیشه فکر میکردم بابا اصلا غیر ممکنه حداقل تو ایران کسی گول این آدما رو بخوره، تا اینکه 3-4 سال پیش دقیقاً یکی از کسانی که باش کار میکردم که از منم سنش بیشتر بود، 2 تا بچه هم داشت، توی دوره‌ای که با همسرش دعوا شده بود و با هم قهر بودن، یه کسی از اینا پیام میده، از این دخترایی که در واقع دخترم نیست دیگه، مرده، ولی خب پشت اکانت فیک، که سلام چطوری خوبی فلان. و این چون یه حالت هرسی داشت نسبت به زنش، شروع کرد با این ارتباط گرفتن. به محض اینکه به من گفت، من واقعا دیگه برام مسجل بود، بابا این چرت اصلا معلومه، اصلا چرا باید به تو پیام بده و تو چرا فکر میکنی داری مخ اونو میزنی؟ اونه که داره مخ تو رو میزنه. و این قبول نکرد، گفت نه من حس زنم، میخوام این کارو بکنم، ادامه بدم، با این وارد رابطه بشم. بعد 4-5 روز فهمید که کلاهبرداریه، که حالا باز خوبه که فهمید. حالا این یه بخشه، یعنی برای خود من که واقعا میدونم هستن کسانی که گول اینها رو بخورن، ولی مهمتر از اون آماریه که وجود داره. منبع اصلی که میخوام الان ازش استفاده بکنم برای این ویدیو، یه مقاله الکساندر کلب نوشته 6 نوامبر همین امسال. خیلی داغه این مقاله. الکساندر کلب که یه روزنامه‌نگار تحقیقی تو حوزه جرایم و مسائل جنایی سیاسی خیلی جدی کار کرده. ویدیویی هم که در مورد کشتی روح، کشتی شبح ساختم، زیندشتی و اون افرادی که اسم بردم، اون هم اون منبع اصلیم مقاله‌ای بود از همین فرد. این خیلی کاراش خوبه و پیشنهاد میکنم اگه علاقه دارید برید باقی کاراش رو بخونید. این توی تحقیقاتی که انجام داده میگه اگر کل پولی که از طریق این پیک بوچرینگ داره رد و بدل میشه، اون هزینه‌ای که دارن تحمیل میکنن به کشورهای مختلف رو یک کشوری و یک اقتصاد ملی در نظر بگیریم، تبدیل میشه به 3مین اقتصاد دنیا. اول و دوم امریکا و چین، 3مین کشور، 3مین اقتصاد. حالا اگه فرضی بخوایم حساب کنیم همین پولاییه که توی پیک بوچرینگ داره رد و بدل میشه. همین خب نشون میده که چقدر ماجرا جدیه. و از قضا بیشترین قربانیانشون هم از غربن، از اروپان، از همه کشورها هستن. چین چون میدونم خیلی زیاده، ولی از غرب خیلی بیشتره. مثلا توی انگلیس آماری که میگه هر 15 ثانیه یک کلاهبرداری مالی داره اتفاق میفته. و باز آمار جدی که از میزان قربانیان میده اینه که از هر 5 نفری که اینها گیر میدن بهش و وارد اون رابطه عاطفی احساسی میشن، یکیشون رو موفق میشن قصابی بکنن. چون استراتژی اینه، اون یک قصابه، تویی که داری باش چت میکنی و جوابش رو میدی یک خوک در نظر گرفته میشی، باید تو رو پروارت بده تا بتونه نهایتا تو رو قصابی بکنه. برای پروار دادن قربانی ممکنه 1 سال هم زمان بذارن، عموما چندین ماه وقت میذارن بابت همچین کاری. حالا در مورد این قضیه که میگم کلی تولید محتوا شده به زبان فارسی، میتونید مثلا برید با قربانیان آشنا بشید و میگم چون برای خود ما هم زیاد داره از این پیام میرسه تقریبا آشنایی. ولی من میخوام بریم به کمک این مقاله اون ور قضیه
ببینیم اونایی که در نقش قصاب وارد و ظاهر میشن اونا کیان و با اونا آشنا بشیم. خیلی جالبه قضیه. ببینید برای اینکه اهمیت این ماجرا رو درک بکنیم، شما حساب کنید وقتی کارتلای مواد مخدر میخوان برای چند میلیون دلار پول یک محموله رو جابجا بکنن، باید با کلی کشاورز اول صحبت بکنن، بعد کلی کارگر که بیان چه اونا رو بچینن اون موادی کاشته شده، بعد برن اونا رو فراوری بکنن، تبدیل بکنن به موادهای مختلف، بره با کشتی به کشورهای مختلف از مرز قاچاقی عبورش بدن، کلی کارگر و راننده و آدمای مختلف درگیرن، کلی ریسک وجود داره گیر بیفتن، یه محموله چند میلیون دلاری از بین رفته و خیلی چیزهای دیگه. این حالا یه بخشه که اتفاقا نشون میده آمارها الان ارزش قاچاق مواد و هروئین و کوکائین و اینا از پیک بوچرینگ اتفاقا خیلی کمتر شده، اون خیلی الان بیشتره. ولی حالت دیگهش که مورد نظر ماست، آدم‌هایی هستن که بیشتر توی جنوب آسیا کمپ‌هایی رو میزنن که خیلی شبیه به اون کارخونه‌هایی که مثلا توی چین مثلا 1000 تا کارگر زن نشستن با چرخ خیاطی دارن تون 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 کار میکنن روزانه چند ساعت. کاملا شبیه به اونه. منتها شما چرخ خیاطی رو بردارید و لپتاپ یا گوشی موبایل بذارید جلوشون، همون کار داره با همون سرعت انجام میشه و آدمای ثروتمندی اون بالا نشستن. یعنی اساسا اینجوری بگم، برای اینکه این بهش کلاهبرداری عاشقانه هم میگن دیگه به این مدل قصابی خوک، برای اینکه ارزش پیدا بکنه یک سندیکای جنایی رو دارن سازماندهی میکنن دیگه، هزاران آدم به عنوان کارگر دخیل میشن. برای اینکه ارزش پیدا بکنه باید در مقیاس صنعتی کارش بکنن و گاهی این سندیکاها که مجموعی از چند تا کمپه به 10,000 نفر هم میرسه که روزانه 17 ساعت دارن کار میکنن، تون تون دارن چت میکنن، سلسله مراتب خیلی پیچیده‌ای هم دارن، کاملا شبیه همون سیستم‌های مافیایی ولی پیچیده‌تر که یک نفر که سرمایه داره اصل ماجراست، کلی مدیر زیر دستشه، اونا هم خودشون مدیران میانی دارن و تعداد زیادی قصاب و البته شغل‌های دیگه، یعنی رول‌های دیگه هم تعریف شده، ماهیگیر هست، شکارچی پرنده هست، دیگر شکارچی‌ها که اونها کار رو آماده میکنن که نهایتاً این قصاب خوک بیاد و وارد بشه. ولی اصل نکته در اینه که تو این همین مقاله اشاره کرده به یک کتابی به اسم کلاهبرداران که 3 نفر نویسنده این کتابن. خیلی جدیده این کتاب. ایوان فرانچیسکینی، لینگلی و مارک بو رفتن کلی تحقیق کردن با همین کلاهبردارها و با قربانیانشون موفق شدن مصاحبه هایی بکنن و حرفشون اینه، میگن این صنعت وابسته است به لایه دوم فریب. یعنی چی؟ یعنی اکثر همین کلاهبردارایی که دارن به من و شما پیام میدن خودشون قربانیان کلاهبرداران دیگه ای بودن. خیلی هم ملیت ها گوناگونه دیگه، چینی، اتیوپیایی، اوگاندایی، حتی از اروپای شرقی، فیلیپین، پاکستان و خیلی کشورهای گوناگون، اینا فریب خوردن و ربوده شدن. این ماجرا جالبه. چجوری ربوده میشن؟ خیلی مشابه مدل مثلا مجاهدین خلقه و گروه های مشابه اون. اول از تبلیغات شروع میشه توی تیک تاک، لینکدین و امثال هم، فرصت های شغلی جذاب ولی باورپذیر. یعنی یه حقوقی بهت میدن که حقوق رقابتیه، از خیلی از شغل‌ها بهتره ولی چیزا مثلا رویایی هم نیست که تو شک کنی بهش. یا مثلا انعطاف میگن کار داره، منتها تو اول باید بیای اونجایی که ما میگیم، مصاحبه بکنیم، بسنجیمت، بعد دیگه میتونی از راه دور اصلا کار بکنی. فرصت‌های خوبی رو بهت میدیم توی رویدادهای بین‌المللی که بتونی رشد بکنی. اینها رو تک به تک میگن. مصاحبه‌های اینترنتی هم اول دارن که شناسایی بکنن ببینن این مدل شخصیت اونی هست که ما میخوایم یا نه، چون یه آدم باهوش شاید تو همون فرایند کار بفهمه، شک کنه و بره اصلا لو بده به پلیس. خب هرچند پلیس هم بفهمه تو اون مناطقی که اینها هستن عموما کاری انجام نمیشه. بیشتر کجان اینا؟ توی لاوس و کامبوج و تایلند و اینجور جهان. مثلا تو همین کتاب کلاهبرداران رفته با یک زن جوان تایوانی مصاحبه کرده. اینا هم تو پرانتز بگم کسانی که کلا توی حالا کتاب‌ها و مقالات اومدن و مصاحبه کردن، چه به عنوان کلاهبردار که خودش هم قربانی بوده، چه کلا به عنوان قربانی پیک بوچرینگ، خیلی کمن. خصوصا میگم کسانی که کلاهبردارن، چون اینها وارد کمپ میشن و حق خروج ندارن، به عنوان برده مورد استفاده قرار میگیرن، کمن دیگه. یه عده‌ای که تونستن فرار بکنن یا حالا پلیس چی شده فهمیده مثلا حمله کرده، نهایتا یه کمپی رو تونسته آزاد بکنه. اینجوری عموم کمپ ها اساسا دارن کارشون رو ادامه میدن. میگم حالا چطوری؟
با این زن تایوانی به اسم آلیس مصاحبه کرده. این دقیقا همینو میگه که منو با وعده کار توی یک شرکت فناوری کشوندن به کامبوج. ظرف چند ساعت وقتی من رسیدم به اون فرودگاهی که گفته بودن، من رو سوار یک ونی کردن، بردن به اون کمپی که قولش رو داده بودن که یک جای خیلی خفنیه، ولی اصلا همچین چیزی نبود، بیرون شهر هم بود. رفتیم اونجا و در همون لحظه ورود با شوک من رو تهدید کردن، انداختنم توی یک اتاقی حبسم کردن، همونجا به هم تجاوز کردن، 1 ماه من رو اونجا نگه داشتن و بعد به مجتمع دیگه فروختنم. یعنی دقیقاً به عنوان برده اینها رو خرید فروش هم میکنن. کلا این رو تاکید کرده که چند بار من مورد تجاوز قرار گرفتم. طی اون فرایندی که داشتن بهم آموزش میدادن که دیگه من باید اینجا کار کنم و حق خروج هم ندارم، موفق شدم یک دسترسی پنهانی پیدا بکنم به اینستاگرام، چند تا پست بذارم که آقا من نیاز به کمک دارم. حالا خیلی دیگه این شانس میاره به عنوان یک زن تایوانی پستش میرسه به دست مقامات پلیس در کامبوج و اونا میان خلاصه اینو آزادش میکنن که تازه حالا بعد ثابت میکرده من عمدی وارد نشدم، من اصلا آگاه نبودم. اینها رو مثل همین آلیس و دیگران وقتی میبرن توی این کمپ ها، اول بر اساس ملیت جدا میکنن، چون اینا باید تارگت هاشون رو بر اساس زبان در انتخاب بکنن دیگه. مثلا یه بخش فارسی زبان، ایران و افغانستان و تاجیکستان و جای مختلف، چینیا، چه میدونم انگلیسی زبان ها، عرب زبان ها، کلا خاورمیانه خیلی عالیه برای اینها. و وقتی بر اساس ملیت و زبان و اینها جدا کردن، به گروه های 7 نفره عموما تقسیم میکنن. 7 بیشتر تکرار شده، چون به هر حال کنترلشون راحت تره و میتونن نقش ها رو تقسیم بکنن. بعد اصل ماجرا اینه، میان به این قصاب ها که دیگه آموزش دیدن سناریوهایی رو در اختیارشون میذارن. یعنی سناریوها خیلی زیاد نیست، چند تاست که حالا در موقعیت میتونن یه خوردم تغییرش بدن. چی میگه؟ مثلا کتابچه هایی رو در واقع در اختیارشون میذارن که همون سناریوهاست. مثلا یک سناریو میگه شما باید مشتری رو خوشحال و راحت نگه دارید، مشتری رو همون خوک. حالا برای این که چطوری خوشحال و راحت نگهش داری، یه پرسونایی تو ذهنت داری، مثلا یه مرد 50 ساله یا فرض کن جمهوری چکه، چطوری میتونی این کارو بکنی؟ اینا رو خب خورد خورد بهشون یاد میدن. چطوری وابستگی ایجاد بکنید، چطوری نگرانی نشان بدهید، چون میگم اینا خیلی هاشون کسانی هستن که پناه آوردن دیگه. یه نفر به من چقدر اتفاقی پیام داده و وقتی شروع میکنه با تو چت کردن 1 روز 2 روز 3 روز، یعنی احتمالاً خلأ عاطفی داره، بیکاره، نیاز داره. پس تو باید نگرانی نشان بدی نسبت به مشکلاتش و نهایتا اون رو عاشق خودتون بکنید. از ایموجی ها میگه زیاد استفاده نکنید، چیزایی بوده که بهشون آموزش میدادن، و مشکلات زندگی خوک رو پیدا کنید و حامیش باشید. بعد این افراد به عنوان قصاب باید اینا رو حفظ بکنن، تک تک این سناریوها رو. جزئیات زیاد داره، پر از مسائل روانشناسیه و اگر نتونن دستور داده میشه که محتوای اون سناریوهایی که نتونستن حفظ بکنن رو روزانه 10 بار 20 بار 30 بار با دست کپی بکنن. و اگر هم توی موقعیت، یعنی وارد چت شدن، چون میگم نقش ها متفاوته دیگه، کسانی میرن اینا رو شناسایی میکنن، شماره ها رو حالا گیر میارن، روش های گوناگون تور پهن میکنن، شکارچیان پرنده شناسایی میکنن. و وقتی شماره به این داده میشه که این وارد چت بشه، اگر خوب نتونه و حتی به موقع کند، یعنی جواب بده به اون قربانی، به اون خوک، میگه ما باید ساعت‌ها زیر آفتاب وای میستادیم به عنوان جریمه که تو چرا دیر جواب دادی. از قول یک اتیوپیایی که از مرز میانمار تایلند یک کمپی بوده تونسته بوده فرار بکنه، اون گفته به گاردین توی مقاله آورده شده که کسانی که سهمیه روزانه رو برآورده نکنن با شوک الکتریکی مجازات میشدن. گزارشی که مقامات پلیس کامبوج دادن توی نواحی مرزی، تعداد زیادی اجساد پیدا شده که اجساد همین کلاهبرداران بوده، همین قصاب‌ها بوده که شکنجه شده، کشتنشون و لای پتو اینا رو پیچوندن و انداختن تو جاهای مختلف به عنوان زباله. یعنی اونقدری که شکنجه اینا شدید شده که طرف مرده. نحوه کنترل اینا هم خیلی جالب و عجیب و غریبه. از یه طرف دقیقاً مثل یک سازمان شبه نظامی عمل میکنن. مثلا برای سر فراریان جایزه میذارن، چون به هر حال کسانی موفق میشن فرار بکنن دیگه، کمن ولی هستن. برای اینکه اینا رو گیر بندازن،
این جایزه تعیین میشه که کسانی همکاری بکنن تو اون مناطق محلی، ولی خودشون هم کلی گشتی دارن. یعنی بخشی از اون نیروهاشون نیروهای گشتیه که میچرخن دائما توی اون مناطق، اون نزدیکا و اینها رو گیر میندازن. خود کمپ ها برجک داره و نگهبانی داره، سیم خاردار قشنگ کشیدن، کاملا مشابه یک پادگان. و تمام هدف اینه که اینها رو به اون زامبی هایی که میخوان تبدیل بکنن. به این معنا که وقتی مثلا اون تصویری که ارائه میشه از کمپ ها، مثلا توی مرز میانمار، تایلند، یه سری کمپ ها رو حالا بررسی کردن، میگه دقیقاً ردیف هایی از مردان و زنان زامبی شده که روی میزهای چوبی خم شدن، پوسترهای انگیزشی روی در و دیوار هست. این خودش خیلی حرف دیگه، یعنی این پوسترها رو خود این آدما گذاشتن. طرف درست شکنجه شده، درست تهدید شده که حق نداری از اونجا بیای بیرون، تمام روابطش رو با خانواده و دوستانش قطع کردن، کلا دیگه جدا شده از همه آدما، رفته اونجا شده آدم اونا. با این وجود مثلا پوستر انگیزشی وقتی میذاره، خب خیلی معنی داره این قضیه. یا مثلا براشون روسبیخانه تأسیس میکنن، به اونایی که حالا بچه دارن، با بچهشون رفتن یا حالا اونجا بچه دار شدن یا هر چیزی، برای بچه هاشون مهد کودک تأسیس میکنن. منابع انسانی دارن، دوره‌های مهارت فردی و توسعه فردی براشون برگزار میکنن. در کنارش دائما به اینها شوک میدن، این تهدیدشون میکنن، میزننشون و به عنوان یک برده استفاده میکنن. این در واقع یه حالت دوگانه‌ای داره دیگه. یعنی دقیقاً میگم خیلی شبیه به مدل مجاهدین خلقیه که قبلا مصاحبه کردیم و میدونید چه مدلی ان اینها. و حالا جالبه همین مدل رو یه خورده حالا ساده تر و احمقانه ترش رو شرکت هایی توی ایران سالهاست دارن اجرا میکنن، شرکت های هرمی، که اتفاقا یکی از دوستان منم 3-4 سال پیش که شده بود برده اونها، دقیقاً قصد خیلی بیشتر 5 سال پیش شاید تقریبا قصدش همین کار رو با خود من انجام بده که آقا یه کاری خوبم هست. اون موقع مثلا من دنبال کار میگشتم، آره میای فلان شهر، اینجا اصلا 2 هفته 1 ماه هر چقدر خاصی بمون کار کن، 1 ماه هم 1 ماه دیگه خاصی بمون، نخواستی نمون. و من شانس آوردم که نرفتم، در حالی که برای یکی دیگه که من نمیشناختمش، دوست یکی از دوستان بود، پیش اومده بود این رفته بود اونجا و اینو گیر انداخته بودن و این مدت ها اسیر اونها بوده. این واقعی ها، یعنی حالا من خیلی با جزئیات نمیدونم، فقط در همین حد اطلاع دارم. نهایتا در باز میشه، یک روزی موفق میشه فرار بکنه بدون کفش. یه اتوبوسی بوده، این سوار اتوبوس میشه و به طرف میگه آقا تو رو خدا بقى گاز بده برو. تو تمام اون روزا نمیذاشتن پاش رو بیرون بذاره. مدل میگم خیلی ساده تر و احمقانه تر اینهاست. اینا دیگه خیلی پیشرفته ترن، تو مناطقی هم هستن که پلیس کاری باهاشون نداره. حالا توضیح میدم چرا پلیس کاری نداره. بنابراین تو ایران هم خیلی محتمل هست که از این به بعد شاهد این باشیم که آدم‌ها رو، زنان و مردان رو بردارن به عنوان نیروی کار ببرن اونجور جاها. اصلا چیز بعیدی نیست و اتفاقا دوستانتون نهایتا با شما تماس میگیرن، شما رو میندازن تو اون دام. چرا؟ چون خودش هم شده زامبی اونها، خودش هم شده برده اونها. اما چطوریه که اینها توی اون مناطق جنوب شرق آسیا اینقدر زیاد با این عظمت دارن کارشون رو انجام میدن و هر از گاهی مثلا پلیس میره فرض کنید برقشون رو قطع میکنه یا اینترنتشون رو قطع میکنه؟ این اتفاق زیاد افتاده ها که مثلا بگن آره ما داریم مبارزه میکنیم. از قضا همشون هم ژنراتور دیزلی دارن برای برق، هم به استارلینک وصلن، یعنی عملا هیچ کاری دیگه نمیتونن بکنن دیگه. خیلی وقتی فشار میاد به مقامات محلی، چون اینا دارن همکاری میکنن دیگه، حتی سناتورها رو میخرن، مقامات پلیس که دیگه اصلا مال اینان، خیلی دیگه فشار میاد، نهایتاً مثلا پیام میدن به اون رئیس کمپ که آقا ما داریم میایم، پلیس داره میاد، خودش میرن اون کلاهبردار رو نهایت میگیرن. باز خیلی هاشون هم باز آزاد میشن، برمیگردن تو همین کمپ ها. یعنی خیلی اتفاق ویژه این وسط نمیفته. و مثلا تو با وجود سرکوب ها توی مرز تایلند میانمار، تمام اون مجتمع هایی که وجود دارن کمترین تلاشی رو هم حتی نمیکنن برای اینکه پنهان نگه دارن خودشون رو. این دیگه خیلی جالبه. خیلی از اینها مثلا جاهایی مثل چین و اینها شروع کردن اومدن به مناطقی که کار براشون راحت‌تر، بهشتشونه. فرض کنید جاهایی مثل ایالت کاین میانمار که توسط ارتش ملی اون قسمت اداره میشه، یا یه منطقه غرب لاوس که این اساساً تحت کنترل یک سرمایه‌دار چینی به اسم ژائووی 99 ساله اجاره کرده اینجا رو از دولت لاوس. یعنی اینجوری دارن کار میکنن. خب طبیعتاً میشه بهشت همین گروه ها. ولی مافیای پیک بوچرینگ یک خواهرخوانده هم داره، مافیای قمار آنلاین، که نیمه قانونی هن دیگه تو اکثر کشورها.
همکاری اینها با هم کارشون رو خیلی آسان‌تر هم میکنه. چرا؟ چون بهترین راه برای این قصاب‌ها و رهبرانشون که پولشون رو تمیز بکنن اینه که ببرن تو کازینوی اینها پولها رو بشورن. از اون طرف هم خب برای کازینوها کلی پول داره ایجاد میشه. دقیقاً همدیگر رو دارن تقویت میکنن. خیلی هاشون از چین رفتن توی کامبوج و تو کامبوج الان پر از کازینوهای بزرگ آسمان خراش هایی که مال اینهاست و روز به روز هم ثروتمندتر میشن. تا قبل از انتشار این کتابی که این مقاله الکساندر کلپ هم بهش ارجاع داده، خیلی فکر میکردن چین به این خاطر مبارزه جدی نمیکنه با این مافیا، چون خیلی هاشون ریشه چینی دارن. به هر حال چین کلی جمعیت داره، یه درصدشون هم بخواین کارو بکنن خیلی میشه دیگه. فکر میکردم به این خاطره که اینا میان تارگت میزنن رو غربی ها. چین هم از خداشه دیگه، اقتصاد اونها ویران بشه. تا سال 2027 تا حدوداً 2 سال آینده رقمی که این مافیا داره هزینه تحمیل میکنه به دنیا چقدره؟ 27 تریلیون دلار. این آمار و پیش بینی از 2 سال آینده. میگم خب پس چین به این خاطر جلوی اینها رو نمیگیره. ولی این کتاب که جدیدم هست میاد میگه نه، اتفاقا خیلی از قربانیانشون هم خود چینیان، فقط غربی ها نیستن. خود چین هم آدما دارن گول همچین آدمهایی رو میخورن، باهاشون وارد روابط احساسی عاطفی میشن و اینجوری ازشون کلاهبرداری میشه. و حالا چیزی که خیلی خطر رو بیشتر میکنه برای آینده، اولا اینکه خب مبارزه‌ای که دیدیم نمیشه دیگه، یعنی ادامه داره، جزو اون مافیاهاییه که تلاشی نمیشه برای مبارزه باش و هی هم تو سالهای متمادی قوی تر شده و خیلی قوی تر هم خواهد شد. این یه بخشش. بخش بدترش اینه که AI دیگه حالا به کمک اینها میاد. AI که روز به روز داره توی تقلید گفتار قوی تر میشه، توی پاسخگویی، توی لحن و لهجه، یعنی میتونه اصلا وایس بفرسته برای طرف با صدای زن. خیلی هم طبیعی و نرم این کار رو انجام میده. حالا همین به زبان فارسی هم داریم میبینیم، همین چت جی پی تی و چیزای مختلف چقدر قشنگ اصلا با لهجه تهرانی داره قشنگ عالی حرف میزنه. خب 1 سال دیگه خیلی وضع برای اینها پیشرفته تر هم شده و یه ابزار فوق العاده است. دیگه نیازی به هزاران کارگر و برده نیست، خیلی تعداد اونها کمتر خواهد شد. اونا هم همین برده های این زامبی های اینها میرن میپیوندن به بازاریاب های تلفنی که 1 دهه پیش داشتن خدایی میکردن تو اقتصاد دنیا. الان اونا کجان؟ خیلی هاشون هستن و هنوز هم استفاده میشه ولی خیلی کم. دقیقا همون اتفاق تو این حوزه هم میفته و دیگه اون موقع تو با هوش مصنوعی طرفی که میشه فهمید چقدر سخت‌تر میشه کار. و بهترین مسئله اینه که شما به عنوان کسی که دیگه هوشت میرسه، متوجه قضیه هستی، اینه که دائما باید مراقب اطرافیانت باشی. یعنی اون بابای بازنشسته تو نمیدونی همین حالا با کی داره چت میکنه، برادر تو که چه میدونم مطلق است فرض کن، نمیدونی با کی داره چت میکنه و همه اینها قربانیان بالقوه همچین افرادی هستند. میگم تو زبان فارسی خیلی دیگه داره زیاد میشه و حتما روزهایی رو خواهیم دید در آینده که پلیس فتا و امثال هم بیان آمار و گزارش بدن که آقا فلان شد. دیدیم دیگه چند وقت پیش تو توییتر یک دختری یک شکایتنامه‌ای رو منتشر کرده بود که یک نفری داشته با این مدت‌ها چت می‌کرده با این عنوان که من بن سلمانم، بن سلمان عربستان سعودی، و یه پول خیلی زیادی میخوام بهت بدم، منتها پول پستش رو تو باید بدی. یه پول چند میلیونی از این گرفته بود و بلاکش کرده بود و تموم. دیگه هم تو هیچ وقت به این آدم نمیرسی. این کلاهبرداران پیک بوچرینگ هم ته تهش اینه که تو رو برسونن به اون میزان از اعتماد و وابستگی که قبول بکنی بیای توی اون حوزه های کریپتویی که اینها میگن پول بذاری. بیا آقا از فلان توکنی که من میگم بخر، پولدار میشی، بعد اصلا من میارمت اروپا با هم زندگی میکنیم. و به محض اینکه چند بار تو این کارو بکنی، یه پول خوبی ازت بگیرن، بلاک میشی. اون پول رو حالا از توکن‌های مختلف بینام و نشانم اونمن هستی که تبدیل به استیبل کوین میکنن، خصوصا تتر، و تمام دیگه. تو هیچ ردی از اون آدم نداری و هیچ خدایی هم نمیتونه طبیعتا بهت کمک بکنه. ممنونم همراه هم بودید. حتما عظمت این اقتصاد سیاه این پیک بوچرینگ نشون میده که باید اطرافیانمون رو کاملا آگاه بکنیم، خصوصا با توجه به رشد روزانه AI، و نباید بذاریم دیگران گول همچین چیزهایی رو بخورن. ممنونم، دمتون گرم و تا ویدیوی بعدی بدرود.